مامان حق تو حلال کن. چی؟ پسرم تو چی داری میگی؟ باران ببینم کجایی؟ من در حق بابام خیلی بدی کردم. باران این حرفا چیه که میزنی؟ پسرم کجایی؟ زود باش بهم بگو. یه جای خیلی دور مامان. اینجا 2 تا قبر کنده شده است. انگار یکیشون برای منه. خیلی عجیبه مگه نه؟ سنگ مزار عمومم همینجاست. پسرم باران منو سکته نده. معذرت میخوام. باران کجایی پسرم؟ کجایی؟ باران پسر خاله به دادم برس. باران میخواد خودشو بکشه. زود باش بگو ببینم اون کجاست. نمیدونم پسر خاله، گفت اینجا 2 تا قبر هست، گفت سنگ مزار عمومم اینجاست. نمیدونم پسر خاله، یه کاری بکن. چی شده؟ نارین چی شد؟ چشماتو باز کن. آسلم ملک زود باشین بیاین. نارین چشماتو باز کن عزیزم. نارین چشماتو باز کن. فدات بشم، چشماتو باز کن. چی شده امینه؟ نارین یهو چه شد؟ نمیدونم، کمک کن بلندش. چی شده؟ نارین چه شده؟ ملک برو اتی رو بیار. باشه. نارین عزیزم چشماتو باز کن. نارین چرا یهو اینجوری شد؟ نمیدونم عزیزم. نارین پسرم نارین چشماتو باز کن عزیزم. با تو این کارو نکن پسرم، تو رو خدا. عمو فدات بشه این کارو نکن. زنداداش بگو چی شده، ما رو نترسون. پسرم نارین نکنه باران طوری شده. ای خدا. نارین باران کجاست؟ نه اون اصلا حالش خوب نیست، بهتره دکتر رو خبر کنیم، بیچاره داره از دست میره. زنداداش به جای اینکه اینقدر حرف بزنی بهتره بری یه آبی چیزی بیاری. چشماتو باز کن. چی شده؟ نمیدونم ابرو جان، چند بار گفت باران، بعدش از حال رفت. نارین بگو ببینم چی شده. باران میخواد خودشو بکشه. میخواد خودکشی کنه. بابا منو ببخش. آیشه خواهر، هرچی میخوای بگی بگو تا صدای بارانو نشنوم خیالم راحت نمیشه. میخواد تحت فشار گذاشتن باشه یا هر چیز دیگه ای. میخوام بدونم کجاست. دارم دیوونه میشم. ای بابا آیشه بیا یه ذره بخور. بیا فدات بشم بخور. نارین آروم باش، باران همچین کاری نمیکنه. اگه بلایی سر باران بیاد نارین دیوونه میشه. اگه بخواد خودکشی کنه چی؟ باران چیزی شده؟ عزم پرت و پلا نگو. امینه جان همین الان خودش گفت. ابرو جان تو نشنیدی؟ مگه دروغ میگم؟ میشه یه لحظه ساکت بشی؟ نارین دخترم چه شده؟
تو نباید این کارو بکنی، نباید کار اشتباهی بکنی. دیوونگی نکن باران، دیوونگی نکن. میدونم الان داداش بارانو پیدا میکنه میاره. مادر، نارین، باران همچین کاری نمیکنه. مگه شما بارانو نمیشناسین؟ من باید بارانو پیدا کنم. آیشه بایستا اول بفهم. خواهر بودم کن. برو آیشه. چی شده؟ باران گم شده. به نارین زنگ زده گفته میخواد خودکشی کنی. ات خوبه؟ میتونی بلند شی؟ خوبم آیشه، چیزی نیست. خواهر لجبازی نکن، پاشو بریم دکتر. گفتم چیزی نیست. آخه تو میخوای تنهایی کجا بری ها؟ مگه میدونی اونا الان کجان؟ اون یه جایی خیلی دوره. آقا کندال رفت دنبالش. خیلی خوب خواهر، حالا اینا رو ول کن ببینم حالت خوبه. خوبم عزیزم. اگه منو دنبال خودت نمیکشوندی اینجوری نمیشدم. شنیدی که ابرو خانم چی گفت؟ باران پسر عاقلیه. اون هیچ وقت همچین کار اشتباهی نمیکنه. مگه میتونه از تو بگذره؟ فکر میکنی میتونه ولت کنه؟ تو داری درد میکشی ولی هنوزم داری منو دلداری میدی. آره آیشه خانم، خواهر بزرگ بودن اینطوریه دیگه. چیه؟ چرا همتون ساکت شدین؟ شنیدن حقیقت اذیتتون میکنه مگه نه؟ من هر لحظه دارم عذاب میکشم، شب تا صبح تو این فکرم که کاش بابام نمیمرد. من به اینا فکر میکنم و اون وقت شما نگران چی هستین؟ چی شده؟ باران زنگ زده گفته میخواد خودکشی کنه چون نتونسته این درد رو تحمل کنه. پس ما چی؟ چرا حال و روز ما رو نمیبینین؟ دارم خودم رو تیکه تیکه میکنم ولی هیچ کس منو نمیبینه، بیشتر از همه شما مامان. حتی نگامم نمیکنی. باران و آیشه که فرار کرده بودن بدون معطلی رفتین دنبالشون، همش باران باران. آدا این حرفا چیه که میزنی؟ تو هیچ میفهمی چی داری میگی؟ بس کن دیگه. همتون خیلی خوب میدونین کندال کوچولو هیچ وقت همچین کاری نمیکنه. اون فقط داره واسمون فیلم بازی میکنه. ابرو، بهتره دخترتو ساکت کنی. نارین دخترم بیا کمکم کن برم بالا. آدا بس کن دیگه. ببینم تو کی میخوای دست از این کارات برداری؟ تو دخالت نکن، مثل همیشه که ساکتی الانم ساکت شو. باشه ادامه بده آدا، ادامه بده. داد و بیداد کنه همه چی رو به هم بریز. جون باران در خطره ولی تو اینجا وایسادی و هرچی دلت میخواد باره هممون میکنی. به خاطر مرگ بابات ما رو مقصر میدونی. اگه اتفاقی برای باران بیفته چی؟ ها؟ اون موقع کیو مقصر میدونی؟ اون برادر توئه آدا. وقتی گم شد همه جا رو به خاطرش زیر و رو کردی. تو بدترین لحظات اون همیشه در کنارت بود. برای همین حرفی نزن که بعدا پشیمون بشه دیگه. برادرته نمیخوام بشنوم. اصلا برام مهم نیست، میفهمین؟ مهم نیست. این کارو نکن پسرم، این کارو نکن. باران این کارو نکن پسرم. باران یه دقیقه صبر کن. چرا اومدین عمو جان؟ صبر کن باران. ساکت میشم مامان. باشه این بارم ساکت میشم ولی هیچ کدوم از حرفا و کاراتون نمیتونه این حقیقت رو عوض کنه که بابام به خاطر شما مرد. بابا مرده؟
ببین مامانت باران در از نگرانی میمیره. میخوای مامانت رو ناراحت کنی؟ ها؟ ها؟ چیه دختر خاله؟ پسر خاله بارانو پیدا کردی؟ آره پیداش کردم، نگران نباش. میخوام با برادرزادم درد و دل کنیم. خداحافظ. خدای شکرت مادر. پسر خاله بارانو پیدا کرده. خوبه. جلو نیاین. میخوای چی کار کنی؟ میخوای بپری؟ واقعا این کارو میکنی؟ آره پسرم؟ به من نگو پسرم. من لیاقت ندارم پسر کسی باشم. من حتی قدر بابامو ندونستم. نذاشتم حرف دلشو بزنه. بابام برای اینکه ما ناراحت نشیم ساکت مون، ولی من اونو رنجوندم. من حتی لیاقت مردنم ندارم. نه لیاقت تو رو دارم، نه بابامو، نه مامانمو، نه هیچ کس دیگر رو. پس میخوای بمیری؟ یعنی واقعا میخوای خودتو از این بالا پرت کنی پایین؟ فکر میکنی تو تیکه تیکه میشی یا ما پسرم؟ بگو فکر میکنی من چی کار میکنم؟ وای میستم و تماشا میکنم؟ واسه چی دنبالم اومدی نمو؟ من همیشه دنبالت بودم پسرم. راه رفتی راه رفتم که مبادا بیافتی. دویدی پشت سر دویدم که مبادا یه وقت بخوری زمین. من همیشه باهات بودم پسرم. حالا بگو ببینم عموت میتونه تو رو ول کنه؟ ها؟ میتونه؟ ولی من بابامو ول کردم عمو. حتی اجازه ندادم حرف بزنه. خیلی راحت از دست دادمش. اون نمیخواست واقعیت رو بگه. نمیخواست کسی بدونه که مریضه. مطمئن باش به خاطر تو نبوده. فقط به خاطر اینکه نتونست حقیقت رو بگه ناراحت بود. ولی هیچ وقت از دست تو ناراحت نبود. باران این کارو نکن. نکن. باران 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 این کارو نکن پسرم. حالا خیالت راحت شد؟ ها؟ روزگار جان داداش ببینیم تو اتاقمون. از کاری که کردی خوشحال شدی؟ تو کی میخواستی بهش نگیم؟ تو کی میخواستی ازش پنهان کنین؟ بابام اومد سعی کردین ازش پنهان کنین. آدم بس کن. بهتره دیگه انقدر موضوع رو کش ندی. روزگار چشمتو باز کن. روزگار پسرم باید بودو استری از اتاق بیار. خیلی خوب هستی. خیلی خوب آروم باش. چرا آمدی عمو جان؟ نمیخواستم تو رو تنها بذارم. حالا که انقدر مصممی باشه پس بیا با هم بپریم پایین. بیا جلو نیاین. باران بیا دستمو بگیر. باران اون دوتا قبر و سنگ مزار رو دیدی نه؟ مادرم چون فکر میکرد مرادو کشتم منو آورد اینجا. مجبورم کرد با دستای خودم قبرا رو بکنم. یکی برای خودم یکی برای اون فکر میکرد پسر بزرگش قاتل برادرش شده. پسری که با کاراش باعث سرفکندگی و شرمساری شده بود. میخواست راحت بشه، عدالت اجرا بشه، در ازای خون پسر کوچیکش جون من و جون خودشو فدا کنه.
تا حالا دیدیم مادری روی فرزندش اسلحه کشیده باشه؟ شاید من لیاقت این زندگی رو ندارم. شاید بهتره منم با تو بپرم. یالا پسرم، دستمو بگیر. جلو نیای نمو. باران دست منو بگیر. گفتم نیای. باران دست منو بگیر. یالا. روزگار، سرشو بگیر بالا. خالیه. خالیه. خالیه، اینم خالیه. مایا برو بالا داخل کیفمون ببین. زود باش. روزگار، مایا عجله کن. خیر باشه ایشالله. فکر میکنین چی شده مادر؟ دختر یه دیوونه باز قاطی کرده. نه انگار یه اتفاق دیگه افتاده. مامان، من میرم ببینم چی شده. اما تو بابامو لحظه آخر دیدی؟ با دلخوری رفت. با چشمای باز رفتی و بسته. اونو دیدی؟ دستمو بگیر پسرم. اول دستمو بگیر، بعد تصمیمتو بگیر. یا دستمو میگیری و عمو و برادرزاده با هم میپریم، یا اینکه با هم به زندگیمون ادامه میدیم مثل یه پدر و پسر. من تو رو پسر خودم میدونم. میفهمی چی میگم باران؟ پسر خودم. جلو نیای نمو. باران دستتو بده من. دستتو بده من. زود باش. عمو خواهش میکنم. دستتو بده من. زود باش مایا، زود باش. پسرم. نیست مامان، نیست. همه جا رو گشتم نبود. تو رو خدا یه کاری بکنی. کجایی رضا؟ زود باش بیا. چی شده؟ روزگار آروم باش. باران تکون نخور، الان میکشمت بالا. عمو بلم کن. ولت نمی کنم باران، ولت نمی کنم. طاقت بیار پسرم. دستمو محکم بگیر. تکون نخور، الان میکشمت بالا. آروم باش پسرم. نگران نباش، الان میرسیم. باران تو رو خدا این کارو نکن. دستمو ول نکن پسرم. منو ببخشید. باران خیلی خوب دخترم، خیلی خوب. نگران نباش، الان براش اسپری میگیرن، حالش خوب میشه. تقصیر توه، همش تقصیر توه. الان خیالت راحت شد؟ بس کنین دخترا، روزگار حالش خوب میشه.
بلند شو. الان حالت خوبه؟ دستمو ول نکن، محکم بگیر. اگه بیافتی منم با خودت میکشی پایین، با هم دیگه میمیریم. ولت نمیکنم. عمو ولم کن. ولت نمیکنم باران، ولت نمیکنم. انقدر لجبازی نکن باران. خیلی خوبم، منو بکش بالا. یالا یالا پسرم. همینطوری خوبه. طاقت بیار پسرم، طاقت بیار. باران محکم بگیر، محکم بگیر. آفرین. کم مونده. یکم دیگه. آفرین. بیا. یکم دیگه. خوبه. خودتو بکش بالا. خدا رو شکر به خیر گذشت. خیلی ممنونم. خیلی خوب. شما برید دنبال باران. اول شما رو میرسونی. نه لازم نیست، جدی میگم. شما برید دنبال باران. داشتیم با هم میمردیم، ولی با هم مرگ و شکست دادیم. نه تا وقتی دارم نفس میکشم تو پسر من به حساب میایی. پسر خودم. حتی اگه پدرتم نباشم بازم فرقی نمیکنه. عمو الان هیچی نگو، درکت میکنم پسرم. عمو جان، من در مورد شما اشتباه کردم. بهتون شک کردم. شما حاضر بودین جونتون رو به خاطر من فدا کنین، ولی من همیشه تو روتون وایستادم. خیلی پشیمونم که به حرفای بابام گوش ندادم. بابامم به خاطر اینکه من ناراحت نشم چیزی بهم نگفت، ولی من بهش پشت کردم، مثل کاری که با شما کردم. با شما بدون اینکه ازتون چیزی بپرسم دشمن شدم. برای معذرت خواهی از بابام خیلی دیر شده، ولی شما میتونید منو ببخشین. اما چیو ببخشم پسرم؟ تو پسر منی. پسرم. تصمیم گرفتم درخواست انتقالیمو پس بگیرم. نارین بهتر آروم باشی. خودت که گفتی کندال بارانو پیدا کرده، داره باهاش حرف میزنه. این دفعه گذشت، ولی بعدش چی؟ اگه یه روزی بخواد دوباره همچین کاری بکنه من چی کار کنم؟ به این چیزا فکر نکن. باران پسر عاقلیه.
اون نمیتونه تو رو تنها بذاره. نگران نباش. باور کن اون تو رو خیلی دوست داره. یادت میاد اون روز چطوری به هم حمله کرد؟ منم هیچ کاری نکردم. گفتم الانه که منو نقش زمین کنه. خوشحالم که درخواست انتقالی تو پس گرفتی. باز چی شده عزله؟ قاسم تو الان تو کارخونه ای؟ آره چطور مگه؟ کندالم اونجاست؟ نه چرا به خود کندال زنگ نمیزنی ببینی اینجا هست یا نه؟ چون نمیتونم. آقا مراد مرد، دفنشم کردیم رفت. ولی انگار میخواد کار منم تموم کنه. فعلا به خاطر مراسم عزاداری آقا مراد کاریم نداره. خب تو هم که کم آتیش نسوزوندی. هرچی بهت گفتم آروم بگیر، گوشت بدهکار. بلا باید کار خودتو میکردی. حالا دنبال یه سوراخ موش بگرد تا از دست آقا کندال در بری. سوزوندم آره؟ یادت میخواستم اون روز خودمو بکشم، گفتم کسی برام گریه نمیکنه. تو چی گفتی؟ نگفتی خودم برات گریه میکنم و بهت کمک میکنم ها؟ نکنه یادت رفته حالا میگی از دست کندال فرار کنی. فکر به حال خودت کن. باشه چه فکری کردی؟ اتفاقا من از همون اول خودم به فکر خودم بودم آقا قاسم. تو به فکر این باش که چطور از دست کندال و عضو خلاص بشی. آها ضمناً به اینم فکر کن که چطور میخوای در مورد رابطت با سیبل به کندال خان توضیح بدی. هر چقدر میخوای تهدید کن، ولی اینو خوب میدونم که نمیتونی منو به کندال لو بدی. مادر شما اینجا چی کار میکنی؟ پسرم نتونستم تو خونه بشینم. زودتر بگو این قضیه از چه قراره پسرم؟ کدوم قضیه مادر؟ میگن آقا مراد فوت کرده. تو که همین دیروز گفتی برگشته، ولی الان خبر مرگش افتاده سر زبونا. نپرس مادر، مرد به اون رشیدی رفت. بیا مادر بیا اینجا بشین. بیا مادر. سر را برم یه تسلیتی بهشون بگم. آخه آقا مراد واسه چی باید بمیره رضا؟ مراد خان مریض بود، به هیچ کس هم چیزی نگفته بود. جلوی چشممون ازش رفت. هنوز کامشون به خاطر برگشتن شیرین نشده بود که دوباره عزادار شدن. راستی عزلم یه برادر شهرداش یادته؟ اونم تازه از زندان آزاد شده، شنیدی؟ حالا که شنیدی ببین پسرم، یا دورو برش نپلک. اون آدم حساب کتابش معلوم نیست، باز برات مشکلی درست نکنه ها. خیالت راحت مادر، اون حتی جرئت نمیکنه به من نزدیک بشه، مگه نمیدونی؟ آره جون خودت، لعنت بر شیطون. روزگار داداشون تو رو خدا یه چیزی بگو، خواهش میکنم منو نترسون. وقتی اینطوری ساکت میشی ناراحت میشم، مامانم ناراحت میشه. تو رو خدا داداش کوچولو یه چیزی بگو، خواهش میکنم. باران پسرم تو چی کار کردی؟ دیگه هیچ وقت از این کارا نکن باشه؟ خیلی خوب دختر خاله، خیلی خوب. داشت یه حماقتی میکرد ولی به خیر گذشت، مگه نه پسرم؟ جنون لحظه ای، درست مثل خودمه. وقتی خون جلوی چشم تو گرفت دیگه نمیتونی کنترلش کنی. منم گرفتمش و ولش نکردم، مگه نه پسرم؟ مگه میشه ولت کنم؟ تو پسر منی، پسر من. پدر و پسرم تا این حد صمیمی نمیشن. نگاه کن، با هم کلنجار میریم ولی علاقمون به هم هیچ وقت کم نمیشه. آه پسرم، آخه این کارو چیه که میکنی ها؟ پسر خاله تو چرا به من چیزی نگفتی؟ گفتی با هم حرف میزنیم، اینجا هم شد جای حرف زدن. عمو و برادرزاده یکم درد و دل کردیم، مشکلی نیست، ولی صحبت خیلی خوبی بود، مگه نه پسرم؟ ها؟ تمام سوء تفاهم ها و تمام دلخوری هایی رو که بینمون بود از این پرتگاه انداختیم پایین، رفت. دوباره شدیم مثل گذشته. یعنی بابا منو بخشیده بود؟ این چه حرفیه که میزنی؟
تو چرا به اینجور چیزا فکر میکنی باران؟ مگه میشه بابا تو رو نبخشیده باشه؟ یعنی منو بخشیده؟ راست میگی؟ معذرت میخوام، ولی شما این کارو نکنید. چه کاریو؟ چه میدونم، به هوای این که من ناراحت نشم هیچی رو ازم مخفی نکنید. آسم، به خاطر روزگار ناراحتی؟ روزگار قصه میخوره، منم قصه میخورم. حالا من باید چی کار کنم قدریه خانم؟ روز اول که اومدیم یادتونه چه حالی داشت؟ مدت ها نمیتونست حرف بزنه. حالا که یهویی فهمید میترسم دوباره حالش بد بشه. دخترم اینقدر بد به دلت را نده، فقط یکم شوکه شده. تا 1-2 روز دیگه حتما حالش خوب میشه. شما زیاد تحت فشار نذارینش. اگه حالش خوب نشد اون وقت میبریمش پیش یه دکتر. باش. اگه یک کم فرصت برای توضیح دادن این موضوع به روزگار داشتم الان اون تو این وضعیت نبود. خبری از باران نشد. داداش کندال پیداش کرده، داره باهاش حرف میزنه. روزگار حتی یک کلمه هم حرف نمیزنه. آفرین آدا، آفرین. دیگه حتی نمیدونم چی بهت بگم. آره نباید اینطوری میفهمید، ولی اشتباه اصلی این بود که همون اول بهش گفته نشد. اگه به جای من از دهنه یکی دیگه میشنید چی؟ اصلا چه دلیلی داره که شما همش منو سرزنش میکنین؟ بابا رو من نکشتم، کندال کشت. دخترم هممون شنیدیم دکتر چی گفت. اصلا برام مهم نیست اون دکتر چی گفت. مگه ندیدین کندال روانی چطوری با بیرحمی به سر بابام ضربه زد؟ شاید به خاطر اون ضربه به اون حال روز افتاده بوده. آدا بس کن دیگه، صبر هر کسی یه حدی داره. بهتره بری بیرون یه کمی هوا بخوری، شاید حالت بهتر بشه. این دختره نمیذاره آرامش تو این خونه باشه. راستش حرفاش همچین بی‌ربطم نیست مگه نه ملک؟ بهتره تو به فکر خودت باشی. داداش مرادو به خاک سپردیم. مطمئنم داداش کندال میره سر وقت حساب کتابه قدیمی. اون موقع میخوای چی کار کنی؟ سعی میکنم فراموش کنم ولی دوباره یادآوری میکنم. خب اینم یکم باهوش حساب در اومد. ببینم آخرش چجوری تموم میشه. سرهنگ عذر از این که منو تا اینجا آوردین، ازتون ممنونم. خواهش میکنم نارین خانم. پسرم تو برو بشین تو ماشین. میبینم که هیچ فرصتی رو از دست نمیدی سرهنگ. این اواخر اتفاقات تلخی برای هممون افتاده، همشون هم پشت سر هم. اتفاقات عجیبی بود مگه نه آقا کندال؟ مرگ آقا مراد، اون CD، افتادن اون CD دست من، حرفای عزلم خانوم. متاسفانه آقا مراد سوالای زیادی رو بی جواب گذاشت. اول عزلم یه CD برای من آورد، بعد قاسم اومد CD رو از کلانتری دزدید. گویا فیلم شما و سیبل داخلش بوده. برای شما عجیب نیست؟ میخوای بگی هنوز متهمم؟ نه اصلا، فقط میخوام بگم سوالای زیادی هست که باید بهشون جواب داده بشه.
بگذریم، الان وقتش نیست. من برمیگردم سر کارم. برمیگردم تا جواب سوالا رو پیدا کنم. خزلم دیگه فاتحتو بخون. آدا خبری از باران نشد؟ داداشم با عجله از خونه رفت بیرون. بهت زنگ زدم جواب ندادی. داشتم میومدم خونتون. چیه؟ تو هم کشته مرده باران شدی؟ یادت رفته چند بار باهات دعوا کرد؟ اگه باران برادرت نبود اصلا برام مهم نبود. به خدا تو هم مثل مامانمی. اون پسر برادر من نیست. چرا نمیفهمی؟ نیست. شاید بقیه اینو باور کنن ولی من نمیتونم. وقتی گم شده بود همه جا داشتی دنبالش میگشتی. تازه اون به خاطر تو با من دعوا کرد چون اونم تو رو دوست داره. خیلی خب دیگه همتون برید. آیشه بره، تو برو، اون بره، اصلا همتون برید. اصلا به فکر من نباشید که چه اتفاقی برام میفته. تو هم خواستی منو ترک کنی بدون اینکه یه لحظه فکر کنی. واسه این کارت باید حساب پس بدی. آدا کجا داری میری؟ خونه. بعدا بهت زنگ میزنم. الان حالت بهتره؟ آره خوبم. دنبال دویدم نفسم گرفت. الان خوب میشم. معذرت میخوام خواهر. وقتی اون حرفا رو شنیدم نفهمیدم یهو چم شد. تو هم به خاطر من اینجوری شدی. خودتو ناراحت نکن. نگران باران نباش. حرفای نارنم جدی نگیر. آیشه تمام فکر و ذکر من تویی. میدونی که وقتی دانشگاه قبول بشی هدفت مشخص میشه. تمام نگرانیاتم برطرف میشه. نتایج امتحان کی مشخص میشه؟ تاریخشو میدونی؟ نمیدونم، بهمون چیزی نگفتن ولی به زودی اعلام میکنن. خوبه. میتونی راه بری خواهر؟ آره میتونم. پس زودتر بریم خونه. شاید باران برگشته باشه. باشه بریم. روزگار این کارو نکن. داداش جون. روزگار بیا عزیزم. بیا روزگار. نارین زنگ نزد؟ یادم رفت بهتون بگم مامان. زن داداش نارین زنگ زد گفت تو راهن دارن میاد. من که بهتون گفتم مادر باران کار اشتباهی نمیکنه. خدا کنه امروزم تموم بشه. هر چند معلوم نیست فردامون چطوره. فردا بازم دعوا شروع میشه. به خدا این دختره آدا وقتی دیوونه میشه خونه رو میذاره رو سرش. عزلم تا تو هستی دیگه احتیاجی به آدا نیست. میتونم قدریه خانم رو ببینم؟ بفرمایید. غم آخرتون باشه. وقتی شنیدم خیلی ناراحت شدم. همتون منو مقصر میدونین ولی بالاخره یه جوری میفهمید. آدا لطفا ساکت شو. مگه حال روزگار رو نمیبینی؟ بازم حرف نمیزنه. خواهش میکنم تو هم ساکت شو. اینقدر با مامان چرا بحث نکن. خواهش میکنم تو بگو مایه خانم تا کی؟ با مامان بحث نکن. اینو نگو اونو نگو. آخرش که چی؟ حوصله ندارم باهات سر و کله بزنم. آره تو هم رو تو برگردونی. یکیتون فرار میکنه میره یکیتون ازم رو برمیگردونه. باشه همتون از روبرو شدن با واقعیت فرار کنه.
آخه چطور این اتفاق افتاد؟ من که باورم نمیشه. رضا بهم گفت مریض بوده. این دیگه چجور مریضی بود؟ به مام چیزی نگفته بود. اون یه تومور مغزی داشت. آی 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 مرده به اون جوونی. دلم کباب شد، به خدا کباب شد. قدریه خانم، جگر گوشتو از دست دادی. آخه چرا این اتفاق افتاد؟ لعنت بر شیطون. آدم نمیتونه از کار خدا سر در بیاره. ماها دنبالش گشتین، دوبار خاکش کردین. میخوام بگم خدا مصیبت بزرگتر از اینو نصیبتون نکنه. ولی چی بگم؟ نتونست بچه هاشو یه دل سیر ببینه. اولین نفر من بودم که بارانو بغل کردم. نارین بچه رو از بغل من گرفت. کندال خان به هم گفت برو استانبول تا روز زایمان پیش نارین خانم بمون. منم حرفشو زمین ننداختم. وقتی رسیدم بچه به دنیا اومده بود، منم بغلش کردم. چه بچه یه نازی بود. ایشالله خدا حفظش کنه. ایشالله. خب الان کجاست؟ خیلی وقت بارانو ندیدم. میگم عزلم، یادت برات تعریف کرده بودم؟ آره. این کیه؟ ابروه دیگه، مادر روزگار. زن دوم آقا مراده، همونی که از استانبول اومده. عمو نگه دار. نه بریم دختر خاله. اتفاقا الان باید بذاریم با عشقش تنها بمونه. الان آیشه بهتر از من و تو میتونه آرومش کنه. ابرو آرام پسر خاله کاش ولش نمی کردیم، یا حداقل یکم جلوتر وای میستادیم منتظرش میموندیم. دلم آروم نمیگیره. حالا این حرفا رو ول کن. اگه تو هر مسئله کوچیکی با او زنگ نمیزدی و بهش چیزی نمیگفتی، این یارو انقدر پررو نمیشد. انگار نتونستم بهت بفهمونم در این مورد چی فکر میکنم. من چی دارم بهتون میگم، شما چی میگی؟ من دارم واضح بهت میگم، نمیخوام دیگه چشمم به اون یارو سرهنگ بیفته. در مورد بارانم زودتر باید یه کاری کنی. شنیدی که گفت طاقت نداره چیزی رو ازش مخفی کنی. کاریو که من حتی جرأت فکر کردم بهش ندارم و ازم نخواه پسر خاله. خب آخرش که چی دختر خاله؟ چی میشه؟ من سکوت کنم، تو سکوت کنی، اون سکوت کنه، بالاخره یه روزی همه چی روشن میشه. فکر کردی اون موقع چی میشه؟ نارین، باران کجاست؟ داشتیم میومدیم آیشه رو دیدیم، رفت پیش اون امینه جان. نارین جان، تسلیت میگم، غم آخرتون باشه. خدا خودش به تو و باران صبر بده. چون خودم شاهد به دنیا اومدن باران بودم، به خاطر همین خیلی نگرانشم. میدونم تحملش براش سخته. باران چطوره دخترم؟ حالش خوبه؟ خوبه مادر، خوبه. به زودی بهتر از اینم میشه. مادر، همون موقع که فکر میکردیم پسر خاله داره با باران حرف میزنه، باران داشته سعی میکرده خودش رو از پرتو بندازه پایین.
تو چی داری میگی دخترم؟ اگه پسر خاله دیر میرسید و باران خودشو پرت میکرد چی کار میکردی؟ ولی چرا میخواست این کارو بکنه؟ نه دخترم، خدا رو شکر به خیر گذشت. من که بهتون گفتم کندال کوچولو هیچ وقت همچین کاری نمیکنه. اون از این جرأت ها نداره. دهنتو ببند دختر، وگرنه یه بلایی سرت میارم. به جای اینکه منو تهدید کنی بهتر اعتراف کنی، بگی چطور باعث مرگ بابام شدی. مراقب حرف زدنت باش. ولش کن کندال. تومور بود، سرطان بود، هر چی بود برام مهم نیست. مگه اونی که بابامو زد و انداخت تو آب تو نبودی؟ همه اینو میدونن، همه میدونن تو چه جور آدمی هستی، ولی سکوت میکنن. چون ازت میترسن، ولی من نمیترسم. میفهمی؟ نمیترسم. با اجازتون میرم، بازم میام دیدنتون. خدافظ. ملک دخترم، برو تا دم در بدرقش کن. بابام بیگناه. اون قاتل نیست. ابرو به هم بگو چی شده؟ روزگار فهمید مراد مرده. چطوری؟ آخه چطوری فهمیده؟ آدا بازم عصبانی شد، داد و هوار کرد. همون موقع روزگار اومد و شنید. تفلک وقتی شنید شوکه شد، دوباره حالش بد شد. الان دوباره حرف نمیزنه. خیلی بد شده ابرو. هر کاری میکنم نمیشه، هر کاریو میخوام درست انجام بدم خراب میشه. آدا که دیگه دشمنم شده. روزگارم با سکوتش داره بزرگترین مجازاتو بهم میده. مایا کنارمه، ولی میدونم اونم ته دلش ازم دلخوره. نمیدونم چی کار کنم. ابرو واقعا نمیدونم چی بهت بگم. به خاطر کاری که میخواستی بکنی، به خاطر این که میخواستی ولم کنی، از دستت عصبانی نیستم. خیلی خوب میتونم درکت کنم که تو چه شرایطی هستی. منم بابامو از دست دادم، هر دوشونو با هم پدرم و هم مادرم. داغشون هنوزم تو دلم تازه است. خیلی خوب میدونم از دست دادن پدر یعنی چی. اینکه دیگه نتونی بهش تکیه کنی. فکر نمی کنم غمی بزرگتر از این وجود داشته باشه. من فقط نفرتمو بهش نشون دادم آیش. حتی وقتی دوباره این فرصت نصیبم شد نتونستم بغلش کنم و بهش بگم دوستت دارم. مطمئن باش که بابات میدونسته چقدر دوستش داری، ولی دیگه باید دست از این کارات برداری و قلبتو یه جوری تسکین بدی و با بابات خداحافظی کنی. خواهش میکنم باران. نمیتونم. میتونی باران. باید با این واقعیت کنار بیای و قبولش کنی. با قصه خوردن چیزی درست نمیشه. نمیتونم. باران. آیشه بذار تنها باشه. همتون همین فکر رو میکردیم مگه نه؟ که کندال قاتله. شما مادر نبینه؟ نرین؟ کندال مرادو به قتل رسوند، زد تو سرشو انداختش توی آب. ها؟ مادر شما با اسلحه منو بردین لبه پرتگاه و میخواستین هم منو بکشین و هم خودتونو. پرسیدین پسرم چرا برادرتو کشتی؟ فقط یه بار شد؟ یه بار شد ازم بپرسین مادر؟ شد بپرسین پسرم؟ تو این کارو کردی یا نکردی؟ نپرسیدی. فیلمو دیده بودین؟ مادر مگه خودتون نمیگفتین هرچیو که شنیدی زود باور نکن و حتی اگه خودتم دیدی بازم شک کن؟ مگه نمیگفتین تهمت زدن به آدم‌ها گناهه؟ نمیگفتین مادر؟
ولی همتون بلا استثناء همتون باور کردین، چون اتهام زدن به کندال آسونه. کندال آدم خلافکاریه، اون یه سگه، یه بی شرفه. آره اون این کارو کرده، با بیرحمی تمام برادرشو به قتل رسونده. همین کندال برای نجات برادرزادش از لبه پرتگاه جون خودشو کف دستش گذاشت. ولی نه، کسی این کارای کندالو نمیبینه. اون قاتل مراده. مراد برگشت خونه، اونم صحیح و سالم. مریض بوده، از خیلی وقت پیش مریض بوده. باز شک دارین؟ بیاین مادر، بزنین، یالا بزنین، نترسین، قاتل نمیشین. بگیرین دیگه مادر. تو نارین دختر خاله، تو نمیخوای منو بزنی؟ چرا؟ مگه قبلا نزدین ها؟ هر بار که توی دادگاه برمیگشتم و نگاهتون میکردم با حرفاتون و نگاهاتون منو نمیزدین؟ جواب بدین. تو امینه نمیخوای منو بزنی؟ یالا دیگه. تو آسم نمیخوای باباتو بزنی پسرم؟ جواب بده. چرا همتون خشکتون زده؟ بیاین بزنین دیگه، همگی با هم. این همه دادتون میشه. چیو باور کردین؟ ها؟ چیو میخواستین باور کنین؟ یه CD، یه دعوای مختصر بین دوتا برادر. بگو اون CD رو تو بردی واسه سرهنگاز؟ آقا به خدا من نبردم. دروغ نگو ازلم. یالا همه این اتفاقا زیر سرت تو لعنتی. بابا من معذرت ببخش. الان پرسیدم میخوای باباتو بزنی؟ ولی اشتباه کردم. تو قبلا منو زدی، با تو هم بعدا حرف میزنم آسم. ولی اصل کاری اینجاست، میبینینش؟ الان میره همون جایی که لایقشه. هیچ کس دخالت نکنه. رابیا یالا مادر رابیا ببینم. نبردم آقا باشو ببینم. برو تو زود باش. آقا میخواین چی کار کنین؟ آقا تو رو خدا
زود باش چمدونتو ببند. اینطوری نگاه نکن، چمدونتو ببند. کاری که میخوام بکنم در مقابل فریبکاری های تو هیچه. هیچ. آیشه باران کجاست؟ من سعی کردم آرومش کنم ولی به حرفم گوش نکرد و گذاشت رفت. نیومده خونه؟ نه. صدا تو ببر. مادرم این دفعه نمیتونه نجاتت بده. مادر کمکم کنی. هیچ کس نمیتونه تو رو نجات بده. یالا چمدون تو ببند. آخه من باید کجا برم؟ میبرم جایی که بهش تعلق داری عزلم. برادرتم که آزاد شده، اینطوری به دوتایتون خوش میگذره مگه نه؟ من به اون خونه بر نمیگردم. که اینطور ها؟ دیگه حق اعتراض کردن رو نداری. جلو پلاستو جمع کن، از اینجا برو گم شو. آقا این که ناشت میکنم. کندال این در رو باز کن. آقا تو رو خدا منو به اونجا بر نگردونی. کندال این در رو باز کن. باز کنم آقا، خواهش میکنم. آقا پسرم که دلم تازه است. تو دیگه چرا این کارا رو میکنی؟ در رو باز کن. کندال بس کن. چی کارش داری؟ چی شده زنده داشت؟ چی میخوای بشی؟ عزلم دیگه، باز پسر خاله رو عصبانی کرد. نمیذارم توی خونه بمونی. دیوونم کردی. چی شده؟ خدا این کارو نکنین مادر. چرا عزلم داره داد میزنه؟ کندل روانی عزلمو برده بالا تا باهاش تصفیه حساب کنه. گفتم دخالت نکنین. مادر کمک. حسابتو میرسم. بلند شو. یالا. مادر کمکم کنی. بابام مادر نذاشت دستشو ببوسم. منو نبخشی. میبخشه قصه نخور، حتما میبخشته. روزگار اصلا حالش خوب نیست. مامانم که معلوم نیست کجاست. تو اینجا داری آسیم و دلداری میدی؟ میشه اینقدر نگران دیگران نباشی؟ باران پسرم، مادر بیاین. کندال مثل همیشه دیوونه شده. کندال مادر بیاین بریم دیگه، بیاین فداتون بشم. منو ببخش بابا. باران پسرم درو باز کن. مامان میخوام تنها باشم. بهت گفتم بس کن، دست از این کارات بردار، سر عقل بیا. ولی نخواستی. راه دیگه برام نذاشتی عزلم. آقا تو رو خدا دوباره برات میگردونم به همون جایی که اومدی. نمیخوام دستم به خون کثیفت آلوده بشه. مخچه تو جمع کن، میبرمت خونه بابا. آقا تو رو خدا التماستون میکنم منو بکشین ولی به اون خونه بر نگردونین. باید قبل از اینکه جلوم وایستی فکر اینجاهاشو میکردی عزلم. وقتی اون سیدی رو به سرهنگاز میدادی فکرشو میکردی. آره عزلم خانوم، از قدیم گفتن یه روزی گذر پوست به دباغ خونه میافته. حالا دیگه نوبت منه. خواهش میکنم این کارو نکنین، التماستون میکنم. اینم خیلی دوست داری مگه نه؟ بیا اینم ببر، از این به بعد دیگه جلوی داداشت میپوشیش. یالا عزلم. آقا تو رو خدا این کارو نکنی. عزلم زود باش. بجام ببینم.
مامان اینجا این؟ آره پسرم. پسرم درو باز کن، فقط میبینمت بعد میرم. من لایق دوست داشتن کسی نیستم. بابامو از خودم رنجوندم. خب نمیدونستم. از کجا باید میفهمیدم؟ بهم هیچی نگفت، فقط تو چشام زل زد. سکوت اون بیشتر منو دیوونه میکرد. من دل بابامو بدجور شکستم. کاش بهم میگفت. اگه میگفت انقدر عذاب نمیکشیدم. درسته شاید ناراحت میشدم، ولی حالا به این حال روز نمیافتادم. چرا این کارو کرد مامان؟ ها؟ چرا بهمون چیزی نگفت؟ اگه میگفت چی میشد؟ اگه همچین بیماری لاعلاجی داشت پس چرا نگفت؟ تا کی میخواست ازمون مخفی کنه؟ بالاخره یه روز حقیقت رو میفهمیدیم. را بیافت. گفتم را بیافت. گفتم را بیافت. انقدر حرف نزن. این کارو نکنین. خواهش میکنم به پاتون میافتم آقا. خواهش این میکنم. کارو نکنم. این کارو نکنم. منو بر نگردونین. خواهش حرف میکنم نزن. آقا. خفه. مادر کجا میبریش؟ برو کنار امینه. را بیافت. خودتو یه چی کار میکنی؟ ولش کن. 1000 بار گفتم مادر، 1000 بار گفتم، ولی شما همیشه ازش دفاع کردین. این دفعه دیگه نمیتونم مادر، پس دخالت نکنی. برین کنار. کندال دوباره زده به سرش و داره کار همیشگیشو میکنه. مگه غیر از اینه؟ را بیافت. کارش داری داداش، ولش کن. نوبت تو هم میرسه. صبر کن. برو کنار. مادر امینه گفتم برو کنار. کمکم کنی. را بیافت ببینم. را بیافت. این کارا چیه میکنی؟ دستشو ول کن. گوش کن خانم شهری، حواست باشه جلوی کی وایستادی، چون هممون عزاداریم بهت چیزی نمیگم، ولی اصلا بهت نمیاد داغدار باشی. مراد تازه به خاک سپردیم. اون وقت تو میخوای خیلی زود حساباتو از سر راه برو کنار. آقا کندالمون اول میخواد با عضلم تصفیه حساب کنه. بریم کنار چون بعدش نوبت ماست. ببین برای اولین بار دخترت یه حرف درست زد. برو کنار. گفتم برو کنار. کندال داری کجا میبریش؟ مادر برش میگردونم همون جایی که ازش اومده بود. زیادی بهش خوش گذشته. برش میگردونم خونه مادرش. را بیافت. مادر برو کنار. مادر آقا تو رو خدا آقا منو بکش، ولی به اونجا برم نگردون. ولی عذرم اونجا خونه اصلیته. نگاه کن، خوب نگاه کن. اینجا میتونست خونت باشه در صورتی که قدرشو میدونستی. اگه شعور داشتی، اگه به وقتش خفقون میگرفتی، اینجا خونت میشد. ولی دیگه دیر شده. بیا آقا خواهش میکنم. سوار شد. قدری خانم کندال کی میخواد دست از این کاراش برداره؟ کاش میدونستم دخترم، کاش. هنوز خاک مرادم خشک نشده. ببین چی کار کرد. حالا کجا میبرتش؟ بردش خونه مادرش. چرا عضلم اینقدر از رفتن به خونه مادرش میترسه؟ بهتره نپرسی چی بگم دخترم. ماما بابا منو نمیبخشه. آسم ببین بابات از دست عضلم عصبانیه. مگه میشه تو رو نبخشه؟ ماما
پیش سرهنگ رفتم. منو نمیبخشه. آسم ببین پسرم، تو کار درست رو انجام دادی. از کجا باید میدونستی؟ بهش فکر نکن پسرم. ماما برو. آقا تو رو خدا این کارو نکن. داداشم منو زنده نمیذاره. میگه با چه رویی برگشتی؟ آقا تو رو خدا منو بکش ولی اونجا نبر. پیاده شو، پیاده شو، گفتم پیاده شو. یالا. آقا جریان چیه؟ جریان اینه خواهرتو تحویل بگیر، مال خودت. فردام درخواست طلاق میده. تو چی داری میگی کنتا؟ خیلی واضح بهت گفتم. صبر کن ببینم، مگه به همین راحتیه؟ وقتی پولامو میشمردی حرفی نزدی، حالا پسش آوردم. خودش براتون تعریف میکنه چه غلطی کرده. آقا تو رو خدا من اینجا تنها نذار. اینجا نذارم؟ برو ببینم. به این فکر کن که جواب داداش صبری رو چی میخوای بدی؟ چی کار کردی دخترم؟ چند دقیقه دیگه داداش صبریت هم میاد. اون موقع دیگه بیچاره میشه. خدا به دادمون برسه. بیا بریم. این از اولیش. نوبت همتون میرسه، نوبت همتون. با عزلم شروع کردم. آسم نوبت تو هم میرسه. صبر کن. این اینجا چی کار میکنه؟ پسرم خدا میدونه چه غلطی کرده. کندال دستشو گرفت و پرتش کرد اینجا. گفت مال خودتون. چی میشنوم عزلم؟ چه غلطی کردی؟ داداش من کاری نکردم. اگه کاری نکردی پس اینجا چی کار میکنی؟ داداش سرم گوش کن. دختر با لباس عروس میره خونه شوهر با کفن میاد بیرون. میدونی که؟ میدونی یا نه؟ برادر بزرگش صبری، اون از همشون بدتره. وقتی عزلمو گرفتیم اون تو زندان بود، حالا آزاد شده. ماما یه وقت بلای سر زن داداش نیاره. خدا نکنه. نمیدونم دخترم، نمیدونم چی بگم، چی کار کنم. دخترم یه لحظه با من بیا.
روزگار این کارو نکن داداش جون. روزگار نه بابا نمرده. ببین داداش جون به حرف نه بابا رفته مسافرت برمیگرده. روزگار بابامون دیگه بر نمیگرده. بابا یه بار برگشت بازم میاد. دخترم ما روزای سختی رو گذروندیم، پس آروم باش. معذرت میخوام قدریه خانم، دیگه نمیتونم تحمل کنم. میدونم دخترم، بهت حق میدم. حالا که روزگار، آخه چطوری این موضوع رو براش توضیح بده؟ توضیح نده. منظورتون چی؟ کلمه ها قادر به توضیح بعضی مسائل نیستن. کاریش نداشته باش. کدوممون با این موضوع کنار اومدیم که از اون همچین انتظاری داشته باشیم؟ زمان دخترم، زمان. بسپارش به زمان. حالا من به کنار. بچه ها بزرگترین ضربه‌ای که ممکن بود تو زندگی بهشون وارد بشه رو تجربه کردن. دیگه نمیدونم چجوری با این مصیبت کنار میان و چی کار میکنن. بارانم که دست کمی از اونا نداره. همه چی رو بسپار دست زمان. گذر زمان همه چی رو حل میکنه. غیر از توکل کردن به خدا چاره دیگه ای نداری. عزلم چی میشه؟ نمیدونم. عزلمم بی تقصیر نیست دخترم. مشکلاتمون که یکی دوتا نیست به خدا دیگه نمیدونم چی کار کنم. منم گیج شدم دخترم. صبر کنم، شکر کنم، ساکت بمونم. کار دیگه ای بلد نیستم بکنم. تو هم همین کارو بکن. توکل کن به خدا. خیلی ممنون قدریه خانم. دخترم، بدبختی ها تموم شدنی نیست. ما رو ببخش، هممونو. هرچی فکر میکنم بیشتر گیج میشم. آخه مگه میشه عزلم؟ این یارو واسه چی بی خدا بی جهت رو آورده اینجا؟ داداش اینجا داداش عزلم چه غلطی کردی؟ هان؟ داداش من کاری نکردم. رفت و سرم هوا آورد. خب منم مخالفت کردم، اونم این کارو کرد. تو هم سر یکی دیگه هوا رفتی، یادت رفته؟ مگه من خودم خواستم؟ وقتی منو در قبال پول فروختین کسی ازم پرسید که راضیم یا نه؟ اون چی داره میگه؟ منظورش کدوم پوله؟ داداش دوباره واسه چی قاطی کردی ها؟ هنوز داغ پسرم رو فراموش نکردم. حداقل میذاشتی یه روز برای بچم ماتم میگرفتم کندال. یعنی این اجازه رم ندارم؟ از این به بعد همه باید مواظب رفتارشون باشن. بعضی هم حسابی خودشونو گم کردن. بعد این همه مدت عزلم و بردی پیش مادرش که چی بشه؟ آخه این چه کاریه؟ مگه نمیدونی برادراش چه آدمایی هستن؟ چه بهتر مادر، من که از پسش بر نیومدم مگه اینکه اونا آدمش کنن. از این به بعد دیگه اینطوریه. باران کجاست؟ تو اتاقشه، بیرونم نمیاد. نه غذایی میخوره نه با کسی حرف میزنه. وای خدا، سر تا پا خیس عرق شدن. برم لباسامو عوض کنم یا سرم به باران میزنم. خیلی خوب. عزلمو فروختین؟ داداش عزلمو فروختین؟ من به خاطر قضیه ناموسی افتادم زندان. شما اینجا دخترها رو میفروشین؟
فقط یه را باقی میمونه. قسم میخورم اول یه گلوله تو مغز اون کندال بیشرف خالی میکنم، بعدش هم یه گلوله تو سر تو عزلم. شنیدی چی گفتم؟ باران بیا در رو باز کن پسرم. باران بشین. با حبس کردن خودت تو اتاق چه اتفاقی میفته؟ هیچ اتفاقی نمیفته عمو. هیچ اتفاقی. من و تو از لبه پرتگاه برگشتیم پسرم. برای چی برگشتیم؟ برگشتیم که عمو برادرزاده دست به دست هم بدیم و با هر مشکلی مبارزه کنیم. مگه غیر از اینه؟ نمیدونم عمو. نمیتونم فراموشش کنم. کسی بهت نگفته فراموشش کنی یا از ذهنت پاکش کنی؟ رو در رو شو، ازش حساب پس بگیر. معذرت بخواه ولی نبخش. حساب پس بگیر ولی حساب پس نده. نظر به این حال روز بیافتی. پاشو یالا میریم پیش بابات. یالا. ببین من یکی یکی شروع کردم به حساب پس گرفتن. هر اتفاقی هم میخواد بیفته مهم نیست. پاشو جوون. مارت خونه بعدش میاد دم خونش سبز بشه. آره بازم پیداش نشد. پاشو بریم پاشا. هی 2 تا چایی بیار پسر. دم کشیده باشه. ببین فاطمه، این قضیه به این راحتی تموم نمیشه. خیلی خوب داداش، هر دومون میریم از کندال حساب پس میگیریم، ولی اول باید ببینیم جریان چیه. باید بدون خونریزی حلش کنیم. اگه لازم باشه خونم ریخته میشه. داداش بسپارش به من، میرم باهاش حرف میزنم. نیازی نیست شلوغش کنی. بلند شو بریم، باید با هم حرف بزنیم. پاشو. نتونستم درست باهات حرف بزنم بابا. من بارانم، پسرت، پسری که بدون شنیدن حرفات در موردت قضاوت کرد، کل شقی رو از تو برس برد و بیشتر از همه با خودت لجبازی کرد. پسری که حتی به خاطر مرگت گریه نکرد. بعضی وقتا میخوام گریه کنم، داد بزنم، ولی میگم به چه حقی؟ مگه به حرفات گوش دادم؟ مگه تو چشمات نگاه کردم؟ مگه اجازه دادم حرف دلتو بزنی که حالا حق گریه کردن رو به خودم بدم؟ نمیتونم گریه کنم. هر کاری میکنم نمیتونم بغضم رو خالی کنم. اجازه میدی برات گریه کنم؟ این بغض راه گلومو بسته و داره خفم میکنه. کاش بتونم خودم رو خالی کنم. شاید قلبم مثل سنگ شده،
شایدم احساساتم سرکوب شده. چرا رفتی بابا؟ چقدر سوال داشتم که ازت میخواستم بپرسم. فکر میکردم دارم بزرگ میشم. من و تو زمان زیادی رو از دست دادیم. اون روزایی که از من دریغ کردی کجا و با کی بودی بابا؟ حالا از کی بپرسم؟ از کجا بدونم منو بخشیدی یا نه؟ با قهر رفتی. قلب تو شکستم. با پسرت قهر بودی بابا. حلالم کن بابا، حلالم کن. حالا دیگه آروم شدی پسرم؟ حلالم کن بابا. خواهش میکنم منو ببخش. حلالم میکنی؟ ها؟ حلالم میکنی بابا؟ نتونستم بغلت کنم. خب آخرش که چی دختر خاله؟ چی میشه؟ من سکوت کنم، تو سکوت کنی، اون سکوت کنه، بالاخره یه روزی همه چی روشن میشه. من چطور با این گناه برم؟ ملک، مادر کجاست؟ رفت تو اتاقش، خواست یکم استراحت کنه. دیگه چی کار میتونه بکنه؟ خبری از ابرو نیست. اونم مونده چی کار کنه، بیچاره داغون شده. گفت میرم یکم قدم بزنم. والا من خیلی نگران حال قدری خانمم. خدا کنه طوریش نشه. چه میدونم، داغ از دست دادن فرزند خیلی سخته. بفرمایید. سلام، من سیحان هستم. من مشاور مدرسه بچه ها. بفرمایید، خوش اومدین. اول ازلم خانم سیدی رو برام آورد، بعد قاسم اومد سیدی رو از کلانتری دزدید. به نظرتون عجیب نیست؟ استاد خوش اومدی. سلام مایا جان. راستش برای عرض تسلیت اومدم اینجا. ممنون استاد، خیلی لطف کردین. خیلی ممنون. استادتون نتایج کنکورتونم با خودش آورده بچه ها. نتیجه کنکور بارانو بدیم به زنداداش نارین خودش باز کنه. زیاد به کندال کوچولو امیدوار نباشی. یعنی اعلام شده استاد؟ بله اعلام شده آیشه جان. خیلی ممنون. لطفاً بفرمایید بشینید استاد. خیلی ممنون مایا جان. همسرم تو ماشین منتظرمه. فقط خواستم ببینمتون و تسلیت بگم. خیلی لطف کردین استاد، خیلی ازتون ممنونم. خواهش میکنم. ببینم کجا قبول شدی؟ انتخاب اولم، حقوق مارمارا. مشخص بوده، اصلا تعجب نکردم. تو چی؟ با این امتیاز منو هیچ جا را نمیدن، یعنی قبول نشدم. برام مهمم نیست. تو کجا قبول شدی خواهر جون؟ تو قزین تپه. خدایا 1000 مرتبه شکره. خیلی خوشحال شدم. خب خواهر قبول شدم، بعدش چی؟ خب
خب یعنی چی؟ درس میخونی دیگه؟ با کدوم پول؟ داری چی کار میکنی آیشه؟ دارم هر دومون از خواب بیدار میکنم. چی کار میکنی آیشه؟ دیوونه شدی؟ دیوونه نشدم ملک خانم، یاد گرفتم با واقعیت کنار بیام. آیشه بیچاره حرف بی ربطی هم نمیزنه. بیا بریم، کارت دارم. اون قضیه رو یه بار دیگه درست برام تعریف کن. کدوم قضیه رو آقا؟ عزلم سیدی رو برد واسه سرهنگ اوز، تو هم رفتی و برداشتیش. تو با عزلم هم دست شده بودی؟ اختیار دارین آقا، هیچ وقت همچین جسارتی نمی کنم. والا قاسم، جسارت میکنی یا جسارت نمیکنی کاری ندارم. عزلم مادام تو کارایی که عقل و شعورش قد نمیداد فضولی میکرد. البته حسابمو با اون خیلی زود تصفیه کردم، بردمش به همون جایی که ازش اومده بود. این مجازات برای اون بدتر از مرگه. تاوان خیانت به من خیلی سنگینه، اینو میدونی که؟ میدونم آقا. مبادا بشنوم گول شیطونو خورده باشی و کاری علیه من کرده باشی. میدونی که چه اتفاقی میافته مگه نه؟ خیلی خوب برو. فکر کنم ما رو نشناختی. کندال اینجاست؟ کندال؟ بی تربیت بگو کندال خان. منم آقا رضا. برو کنار بینم. کندال کجاست؟ به چی میخندین ها؟ مگه ندیدین مثل حیوان میمونن؟ پام گیر کرد، لیز خوردم افتادم. خیر باشه، چه خبرتونه؟ تو قبول شدی مایا، خوش به حالت از اینجا میری. تو رو خدا مزخرف نگو آدا. فکر میکنی من چه فرقی با آیشه دارم؟ انگار من میتونم برم دانشگاه. چرا این حرفو میزنی؟ مامان بزرگ عزیزت خرجتو میده، لازم نیست به این چیزا فکر کنی. من پول اینا رو نمیخوام، یعنی ازشون هیچی نمیخوام. پس بالاخره عقلت اومد سر جاش. حالا چرا عصبانی میشی؟ مگه همون چیزی که از اول میگفتم نشد؟ حتما باید با چشمای خودت میدیدی. خیلی خوب دیگه آدا، تو هم تا فرصت گیرت میاد دوباره شروع میکنی. بس دیگه فهمیدم. خیلی ببخشیده ولی من واقعا نمیتونم درکت کنم. بهتر، پس سر به سرم نذار، سرت به کار خودت باشه. خیر باشه صبری، بی اجازم که میای تو. آقا کندال، خواهرمون آوردی داره خونمون، دلیلش هم نگفتی. گناه خواهرمون چیه؟ تو کی هستی که میای اینجا و برام شاخ و شونه میکشی؟ ها؟ اگه خواهرتون انقدر فضولی نمیکرد یه جارون میگرفت الان تو خونه من بود، ولی نه، من باید خیلی وقت پیش این کارو میکردم. حالا گم شید بیرون. وقتی میگرفتیش خوب بود داره؟
آره آقا کندال. حالا تکلیفش چی میشه؟ والا از این به بعدش دیگه به من ربطی نداره. به نظرم بهتره با زبون خوش به خواهرتون یاد بدین کجا باید ساکت باشه، کجا باید حرف بزنه و تو کارهایی که بهش ربطی نداره دخالت نکنه. چون من که راهی برای سرعقل آوردن اون پیدا نکردم. باز کنین! درو باز کنین! باز کنین! رضا چی شده؟ برادرای 7 خط عزلم اومدن قاسم. درو قفل کردن. آقامون توه. برو کنار قاسم، برو کنار، بعد آقا رو نجات بدم. درو باز کنین! برو کنار ببینم. به شما میگن مرد؟ 2 نفر به 1 نفر. آره؟ بگی ببینم. یا اینجا کجا میری؟ ابرو چشمت روشن، نتایج کنکور اومده، مایام قبول شده. زنم و امینه بهتره مامانو بیشتر از این ما درد سرای ما خسته نکنی. حقیقت داره مایا. حالا کجا قبول شدی؟ دانشگاهی قبول شدم که نمیتونم برم مامان. منظورت از این حرف چی؟ چطوری خرج دانشگاهمو بدم؟ میگم از اینجا بریم، میگین نه، میخواین با فروش گل سمبوسه خرج تحصیل مایا رو بدین؟ بس کنین دیگه، انقدر با هم دعوا نکنین. من اصلا هیچ جا نمیرم. حتی اگه شما مخالفم باشین بازم به اون دانشگاه نمیرم. مایا یه لحظه صبر کن، نمیخوای با هم حرف بزنی؟ فکر میکنین حرفی هم برای گفتن باقی مونده؟ کاش متوجه بودیم. بدو داداش، بدو، زود باش. هی قاسم پاشو میبرمت بیمارستان. نه آقا، اگه بریم بیمارستان پای کلانتری میاد وسط. سرهنگ وزم که ولکنه ما نیست. یه خراش جزئیه، چیزی نیست. قاسم حالت خوبه؟ آره خوبه. پاشو یلا. شما نگران نباشین آقا، تلافی این کارو سرشون در میارم. زود ماشینو حاضر کن، حداقل بریم پانسمانش کنیم. ابرو خودتو نباز. تو به ما مبارزه کردن و قوی بودن رو یاد دادی. تو به ما روحیه دادی که بتونیم جلوی کندال وایسیم. زن داداش، اگه تو نبودی من چطور میتونستم جلوی داداشم وایسم و بگم میخوام درسم و ادامه بدم؟ حالا میخوای تسلیم بشی؟ فکر نمی کردم اینقدر ضعیف باشی. این کارو نکن. نارین، نتایج کنکور اومده، این مال بارانه. بله مامان. پسرم کجایی؟ بیرونم مامان، کار داشتی؟ پسرم میخواستم بگم نتیجه کنکورت اومده. میدونم قبول نشده. باران کی میای خونه؟ میام مامان، الان میام. قاسم دستت چطوره؟ درد که نداری؟ اگه به خاطر یه خراش کوچیک از پا در بیام بهتره بمیرم آقا.
امروز به خاطر من جونتو به خطر انداختی. حالا من جونم و مدیون تو هم، مگه نه؟ این چه حرفی آقا؟ جونم فداتون. زنده باشی، خیلی مردی به خدا. روز اول که اومدم گفتم اگه بگین بمیر میمیرم. ما حرف علکی نمیزنیم. این یارو جمالو میگم. اون یکی اسمش چی بود؟ سلمان. سلمان. اینا یهو از کجا سر کلاشون پیدا شد؟ سلمان از یه جایی به خاطر میارم، ولی جمال تا حالا ندیده بودم. پرسجو کن ببین چی کار است. با مراد چه کارایی کردن. همون موقع که دور و بر اون زن شهری میپلکید به این یارو شک کرده بود. چشم آقا، شما نگران نباشید. هر دوتون خوب گوش کنی. از روزی که اومدیم اینجا خودمو به آب و آتیش زدم. هر دوتون هم شاهدین. مایا هر جور شده باید بری دانشگاه، فهمیدی؟ مامان جون آخه چطوری برم؟ آره مامان چطوری بره؟ نمیدونم، کار میکنم، بورس میگیریم، زمینو میفروشیم، مثل بقیه مردم ما هم یه کاری میکنیم دیگه. آره راست میگین، کلی زمین داریم، اصلا یادم نبود. آدا من دارم سعی میکنم یه راهی پیدا کنم، ولی تو به جای اینکه کمکم کنی همیشه حرف خودتو میزنی. مامان وضعیتمون مشخصه، نمیتونم برم. ضمناً از اینام هیچ پولی نمیخوام مامان. چطور میخواین ازشون پول بگیریم؟ میشه بگید دارن با همون مثل گده ها رفتار میکنن، مگه نمیبینین؟ خیلی خوب، منم قصد ندارم از کسی پول بگیرم. بالاخره یه جوری یه راهی براش پیدا میکنم دیگه. مایا رو نمیدونم، ولی من نمیتونم شما رو درک کنم. واقعا نمیتونم بفهمم چرا هنوزم اینقدر اصرار دارید اینجا بمونیم مامان. حق با آداس مامان، بهتره واقعیت رو قبول کنیم. من امسال ثبت نام نمی‌کنم و تا سال دیگه ثبت میکنم. آدم تا اون موقع میتونه درس بخونه و قبول بشه. تازه امسال من آها، پس یعنی یه سال دیگه هم اینجاییم. آره ولی من اصلا همچین قصدی ندارم. داداش تو چی کار کردی؟ اونی که خودشو انداخت جلو کی بود؟ داداش الان پلیس و کلانتری جلوی در خونه کشیک میدن. تو تازه از زندان آزاد شدی، باز میندازنت زندان. داداش چی کار کردی؟ قرار بود فقط حرف بزنیم. میدونی که ما داریم قربانی بازی های عزلم میشیم. جلوی دهن مردمم نمیشه گرفت. ببین معلومه حتما یک کاسه زیر نیم کاسه است، وگرنه کندال برای چی باید اونو بیاره اینجا ها؟ کندال میخواد مجبورمون کنه گنگکاریای عزلمو ما جبران کنیم. اون دخترو فروختی بی شرف. دخترم، تو که برادرتو میشناسی، میدونی که چجور آدماییه. من چی کار کنم؟ میترسم یه بلایی سرت بیارن. مادر تو نگران من نیستی، به خاطر پسرات میترسی. از وقتی رفتم اونجا یه بارم بهم زنگ نزدی حالمو بپرسی. یه جوری حرف میزنی انگار نمیشناسیشون، مخصوصا صبری رو. اگه میفهمید به خدا قیامت به پا میکرد. شبت بخیر همسایه. بیا همسایه بیا. خوش اومدی. خیلی ممنون. پسرم چرا این کارو با عزلم کردی؟ الان چه بلایی سرش میاد؟ برادراش چی میشن؟ چی میخواین بشن مادر؟ برادرای همون عزلمی که سنگشو به سینه میزنین کم مونده بود امروز منو بکشن. قاسم پرید جلو و جونمو نجات داد.
تو چی داری میگی کندال؟ چی میخواین بگم مادر؟ اون صبری بدزاد بدون معطلی ماشه رو کشید. قاسم پرید جلوم، وگرنه این دفعه بی برو برگرد حتما منو میذاشتین تو همون قبری که کندم. زبونه تو گاز بگیر. آره خدا رو شکر به خیر گذشت. کسی که رو تو اسلحه کشیده خدا میدونه با عزلم چی کار کرده. هر کاری میخواد بکنه دیگه برام مهم نیست، ولی حسابشونو میذارم کف دستشون. امینه زود برام یه قهوه درست کن. داداش تو چی کار به حرف عزلم داری؟ خب ازش یه مقدار شیربه ها گرفتیم. تو زندان بودی و مادرمونم مریض بود، میفهمی که نمی گرفتم چی کار میکردم؟ عزلم هم که یه سر داشت و 1000 سودا. مگه یه جا آروم میگیره این دختر؟ پس حالا که اینطوره حساب هر دوشونو از همون راهی که بلدیم میرسیم. نره کندال چی شده دیگه؟ چی میخوای بگی ها؟ عزلمو واسه چی بردی؟ به تو چه؟ نکنه میخوای بهت حساب پس بدم؟ سرت به کار خودت باشه، فهمیدی؟ به کسی ربطی نداره چی کار میکنم، به کسی هم حساب پس نمیدم. یه بار نشد تو این حیات لعنتی با خیال راحت قهوه بخورم. آها که اینطور. فکر نمی‌کردم چیزی بتونه باعث ناراحتی تو بشه. این همه اتفاق دور و برت میفته، اون وقت تو هنوزم به فکر قهوه خوردنی؟ یکم صبر داشته باش خانم شهری، بذار نوبتت بشه. چه نوبتی؟ تو چی داری میگی؟ صبر کن ببینم. ابرو فدات بشم، آروم باش. خب عزلم، تو کی بچه دار میشی دخترهان؟ خاله تو موقع زایمان نارین رفته بودی پیشش مگه نه؟ گفتی بچه یه دفعه یادم افتاد. آره رفتم پیشش. اون موقع منم تازه بچه‌مو از دست داده بودم. شیر نارینم که خشک شده بود. خب بعدش چی شد؟ کندال خان دستمو گرفت و منو با خودش برد پیش نارین. منم که به پول احتیاج داشتم. دستش درد نکنه، خیلی بهمون لطف کرد. ببین دخترم، تو این زمونه پیدا کردن همچین آدم خوبی خیلی سخته. قدر شوهرتو بدون، دعوا و جر و بحث تو هر خونه ای هست. آره میدونم کندال آدم خیلی خوبیه. میشه یه بار دیگه این ماجرا رو برام تعریف کنی؟ آقا سلمان، میونم با کندال دوباره خوب شده. گفتیم منتظر خبرتون بمونم. فقط احتمال کندال رو به دست بیار، نمیخواد خونه دیگه ای بکنی. وقتی زندان بودم حواست به عزلم بود؟ چی کار میکرد؟ فقط یه بار دیدمش. حسابی تیپ زده بود، آرایش کرده بود، داشت همینطور میچرخید. میخواستم برم پیشش، همین که رفتم سمتش اون یارو سر رسید. آدم کندال بود، همونی که بهمون حمله کرد. چرا جلو نرفتی؟ داشتم میرفتم پیشش که یه دفعه بلند شدن، سوار ماشین شدن و از اونجا رفتن. پس نخواستی یه سر و گوشی آب بدی؟ آره گفتم شوهر داره، چرا برم دخالت کنم؟ ولی بد جور به خودش رسیده بود داداش. عزلم کجایی؟ الو
الو، این کی بود پسر؟ کی بود؟ باید قبل از اینکه اون دختر ما رو رسوای عالم کنه کارشو تموم کنیم. این کیه نصف شبی بهش زنگ زده؟ کی بود؟ داداش اگه کندال نباشه حتما همون یاروه. قسم میخورم یه گلوله تو کله این دختری خالی میکنم، یکی هم تو سر اون بی‌ناموس فاته. رضا شماره مادر عزلمو میدونی؟ نارین اون موقع تحت درمان بود، تازه اینجام نبود. ببینم زمان بارداریشون رو دیده بودی؟ یا بعد از زایمان عکسی چیزی از زمان بارداریش دیدی؟ والا ندیدم، یعنی هیچ کس ندیده بودش. منم وقتی رسیدم دیدم باران تو بغل نارینه. آقا مرادم پیشش نبود؟ اون موقع که نه، ولی مرتب می اومد و می رفت. یعنی اینطوری می گفتن. گرفتن یه بچه از مادرش دزدی محسوب نمیشه جناب قاضی؟ نه خیر. یالا دیگه، اگه جرأتشو دارین بگین این گناهو کی شروع کرد؟ بگین مادر، بگو نرین. آقا چرا آقا مرادو کشتی؟ میدونم کشتیش، ولی برای چی؟ چرا؟ باران پسر نارین نیست، اینم میدونم. تو نامه خوندم اونجا نوشته بود من تو رو از مادرت جدا نکردم. باران پسر کیه؟ دیشب تو خوابم مرادو دیدم، داشت حقیقتو برای ابرو تعریف میکرد. خودش باران پسر ابرو. پسرم پس تو کجایی؟ گفتی میام ولی نصف شب شد. اومدم دیگه ماما. خیلی خوب، حالا اینو ببین، من که چیزی سر در نمیارم. مامان گفتم که من قبول نشدم. مایا قبول شده؟ یعنی آیشم قبول شده؟ مطمئنم قبول شده. قبول شده، ولی همه برگه ها رو پاره کرد و انداخت دور. پسرم فعلا کاریش نداشته باش، بذار با خواهرش حرف بزنیم. ما خرج دانشگاهش رو میدیم. درست نیست تحت فشار باشه. اینطور که فهمیدم دختر کله شقیه، یعنی یکی مثل خودتو پیدا کردی. هزینه شما میدی؟ آره پسرم، معلومه که ما میدیم، ولی تو بهم قول بده که برای سال بعد خودتو خوب آماده میکنی و تو کنکور قبول میشی. بعدش هم آیشه لیسانس بگیره و تو دیپلمه باشی. اینطوری که نمیشه. مایا چی میشه؟ تو فعلا برو استراحت کن. امروز خیلی منو ناراحت کردی. فکر اونم میکنیم همه چی به نوبت. نه مامان، من یکم میشینم، تو برو بخواب. خواهر آخه چطوری درس بخونم؟ کتاب و دفتر لازم دارم، تازه پول کرایه ماشینم هست. چجوری درس بخونم؟ دست درد نکنه آیشه، پس ما اینجا چی کاره ایم؟ مامانم کمکت میکنه، مگه میشه ما تنهات بذاریم؟ قبول کردنش برام سخته، لطفاً درکم کنی. با مامانم حرف زدم. آیشه میره دانشگاه، مایا هم میره. اگه آدا بود برام مهم نبود، ولی مایا فرق میکنه. یه روز حقیقت آشکار میشه. وای چقدر این زنه حرف زد، مگه میرفت؟ دخترم ببینم چت شده، چرا هی دور بر خودت میچرخی؟
مامان من باید کندالو حتما ببینم. میخوام برم اونجا. دخترم نصف شبی دیوونه شدیم. حالا صبر کن آقا کندال، ببینم وقتی جلوت وایسادم و حقیقتو بهت گفتم چی کار میکنی. دخترم نمیشه. ببین این وقت شب برادرات میکشنتو. خیر باشه مادر. نصف شبی کجا میخوای بری عزلم خانم؟ داداش بذار برم، باید برم پیش کندال. بیا من میرسونمت. فاتح مامای صبری، مامای تو رو خدا کاریش نداشته باشی. کندال ببینم. ولش کنین. فاتح صبری. داداش تو رو خدا به حرفم گوش کنی. خواهش میکنم اجازه بدین یه بار کندالو ببینم. ببین این اسلحه کنداله. انگار قسمتت بود تو رو با اسلحه کندال بکشه. منو کندال خان فرستاده. اومدم عزلمو ببرم. عزلم کجاست؟ پسرم برادرش اومدن دستشو گرفتن و کشون بردنش. به خدا دخترمو میکشن. کجا بردنش مادر؟ نمیدونم، داشتن میرفتن طرف قبرستون قدیمی. امروز میخواستم کار کندالو تموم کنم ولی یه سگ چشمابی پرید جلوم. باهاش سر و سری داری؟ چند دقیقه پیش زنگ زد و اسمتو گفت. قاسم چوب خط اونم پر شده. داداش قسم میخورم اصلا اینطوری نیست. اون سگ کنداله نمیتونه به من یعنی چی اینطوری نیست؟ فاتح شما را دیده؟ داشتم میرفتم، دکتر رانندم بود. من با اون چی کار دارم؟ میخوای از کندال بپرسی؟ اینطور که فکر میکنی نیست. تو رو خدا گوشی بده یه زنگ بهش بزنم بعد ببین چطور میاد دنبالم. جواب نمیده نه؟ کاریم بکنم نمیتونم جلوی این اتفاقو بگیرم. هر جای دنیام که باشه بالاخره فرزند پیش مادر و پدرش برمیگرده. باران پسر ابروه دیگه، اونم میدونه. بهش پیام بده. عزلم عزلم شب بخیر.